एक हज़ारा हूँ। मेरी पहचान मेरी आंखों से है, मेरी सादगी मेरे लफ्ज़ों से है। मेरा वजूद अमन का पैगाम है, मेरी ज़ात तारीख़ से भी आशना है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उम्मीद منم جور و صحتمند و سلامت باشین. تمامتون را خوش آمدید. منم د وایس اف هزاره نیوز از بله یوتیوب و امیتر وایس اف هزاره نیوز از بله فیسبوک. دوستا امروز بزم سخن مهمان از ما که در اینجا موجود است سر هاشمی صاحب است که اینا از گذشته چندین سال مختلف جای است در مختلف برنامه های دینی هم شرکت دارند و خودشون بهترین قاری هم است و نگفتنم نه که اینا یک اداره تعلیمی اسلامی هم میشلانه و به غیر از او است بهترین شاگردان برای از این معاشره برای از ما تربیت کرده، از جمله قاری سجاد زمانی صاحب که اونا اینترنشنال قاری مانده و بسیار دستاوردهای مهم را برای از ما داشته. خب زیادتر معلومات دربارش نداریم. ما از خود سر پرسانونیم. سر یک ریزه اینترودکشن از خود اگر برای از ما بگم. بسم الله الرحمن الرحیم. ما اول از دستندرکاران و مسئولین وایس آف هزاره نیوز تشکری مونم که در زمینه را فراهم کردن و از این طریق خدمت برای جامعه و مردم از مونه دست خدمت دارن، روشنایی میدن، معرفت میدن مردم را. و درباره ازی که درباره خودم شما سوال کردین، ما تقریبا 19 سال در اسکول فارسی ایرانی سر و کار از شاگرده و کارهای اداری مکتب و اسکول داشتیم، در بخش‌های تربیتی و فرهنگی فعالیت داشتیم و غیر از او در قرآن هم داریم الحمدلله که هم در بخش خواهران بسیار خوب فعال پیش میرند و هم در بخش برادران و بچه ها قاری های بسیار خوبی دور از مجمع ای وقتا که ما مبارک رمضان هم هسته دوره های قرآن داریم، دو دوره، یک بخش برای خواهران، یک بخش برای برادران. و در غیر از اون ما دیگه وقتا مصروفیت میخوابیم، مثلا در شب‌های قدر میرسن برنامه های اعتقادی و مذهبی که داریم، دعاهای شب‌های قدر و عزاداری و مناجات و همچنین های محرم و سفر، مجلس های بسیار پربار و پرشکوهی داریم که شما هم تشریف آورده بودین. این برای که در نام حسینی کابلیا مشهوره دیگه، این برای مسلم جعفره و همچنین کتابخانه شهید محمد منتظریه. در اینجا دیگه در خدمت مردم و در خدمت جامعه خوب هستیم. علمی اکتیویتی و مصروفیت ماست. خب سر بسیار بهترین، بسیار تشکری مونی از شما که در مابین مدارس هم هستین و مابین اسکول یا مکاتب هم شما مندین برای از معاشره و برای از نسل نو از ما که کوشش هستین و همیشه کار مونین و بسیار ممنون و مشکور از شما هستیم. خب سر چون که ماه مبارک رمضان است، درباره ماه مبارک رمضان یا فواید روزه اگر قد از ما یک چند گپاره بگین که ما یا مردم نمیفهمند زیاد درباره روزه. بعضی کسا است مثال روزه را مگه از طرف خدا که فرض شده یک چیزی است که مثال یک عبادت حساب مونه، فقط یک عبادت. فوایدی از ماه مبارک رمضان چیز است سر؟ بسیار خوب عنوان یا بسیار خوب تاپیک را بالا کردین که هر بحث و هر گفتگویی که میشه مطابق دمو زمان از خود خوب باشه و زیادتر دلنشین است و مردم هم مورد دلچسبی گوش مونه. اولیه که ماه مبارک رمضان همونطور که خبری در جامعه اسلامی، در معاشره اسلامی، یک ماهی است که یک تغییراتی در روش زندگانی مردم ایجاد میشه و حتی سفرهای مردم، وقت غذا خوردن مردم تغییر ماند. از طرف ما اگر بحث اول دفعه پیش از اینکه ما اهمیت روزه رو بگیم، خداوند متعال اراده های الهی، وظایف و مسئولیتی که برای بنده های خود گذاشته، همه از اینا حتما فایده و نفعی برای خود بنده است. به طور مثال ما ساده بگیم که دوستایی هم بیننده های عزیزی هم که میگردن اینا بفهمند. به طور مثال اگر کل مردم روی زمین مؤمن جور شدن و شب و روز هم خدا را عبادت کنن، هیچ چیزی در اکانت خدا یا در قدرت خدا اضافی نمیشه. و اگر خدا نخواسته کل مردم هم از خدا روی گردان چونه، یعنی خدا را عبادت نکنه، بازم از قدرت خدا چیزی کم نمیشه. از اینجا معلومه که عبادت های مردم، اعمال مردم برای خود چه ذخیره میشه. فکر کن ساده میگم در اکانت خود چه ذخیره میشه، دستاورد برای خود چی جور میشه.
خب درباره روزه ما اول فلسفه روزه رو بگیم که در بین قرآن شریف که کلام پروردگار یک آیه داره میگه بسم الله الرحمن الرحیم کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. خداوند متعال در قرآن میگه که برای شما روزه نوشته شده، مقدر شده، همونطور که برای امتهای پیش شما بود. یعنی روزه خالی در دین اسلام نیه، در همه ادیان الهی، چی دین مسیحیت بوده، چی نصرانی بوده، دین موسی پیغمبر بوده و سایر ادیان بوده. حالا شاید زمان چه فرق مقتضا یا طریقش فرق داشته، ولی در کل روزه بوده. تازه در ماه مبارک رمضان که یکی از بزرگترین ماه خداوند متعال چون مهربانیش برای بنده ها زیاده، در دین اسلام این روزه گرفتن را قرار داده در ماه مبارک رمضان. ما و شما از نظر دینی سه در ماه به نام ماه عبادیه که اول از اون ماه رجب و ماه شعبان و ماه رمضان. از ماه رجب که در ماه شعبان ثواب اعمال عبادت ها زیادتر و از ماه شعبان که در ماه رمضان تا جای و در ماه رمضان هم در روز اول، در روزی در میانه وسط و در روز آخر ثوابای اعمال مردم در روز بیشتر شده ماره که این ده ها را خداوند متعال دهه برکت، دهه رحمت، دهه مغفرت قرار دادن که یعنی اصلا خداوند چون لطفش زیاده، بسیار مهربانیش زیاده، بنده های خود دوست دارن به یک بهانه های مختلف. همین که صد بلا تشبیه، حالا ما کار خداوند تشبیه ننو، صد بلا تشبیه یکو کمپینی یا یکو اداره کوشش نبرای امزو کارمندای خود یکان تخفیف بیده، در یکو بانه یکو جایزه بیده، دل از اونا رو خوش کنن. خداوند که خیلی مهربان هستن، کار خدا با بنده مقایسه نمیشه. خداوند متعال این ماها را قرار داده که مثلا اگر یک انسان 20 سال در گناه بوده، پشیمان شده، توبه کنه، برگرده به سوی خدا، در ماه مبارک رمضان باید دوباره استغفار کنه. خداوند متعال او گناهان از او رو میبخشه، به شرط از اینکه این واقعا از درون اراده کرده باشه که ما دیگر دنبال گناه و بدی نموریم. خب خداوند چون بنده های خود دوست داره و خوش نداره که بنده هایشو بره در عذاب جهنم، در آتش جهنم گرفتار شدن، این طرز زمینه ها را فراهم کرده. حالا آمدیم درباره روزه. شما تاثیر روزه و اهمیت روزه این رو ما به دو بخش درباره ازی باید تحقیقات کنیم. یک خب بخش اعتقادیه. در این بخش خب ما و شما چون عقیده داریم به دین اسلام، عقیده داریم درباره قرآن که کتاب پروردگار از طرف خدا نازل شده و دستورات الهی را رعایت کنیم. هدف از نماز خواندن و هدف از روزه گرفتن و همینطور دیگه واجبات که ما در دین داریم، تمام از اونا اصلی هدفش که برمیگردیم منظور اینه که انسان مطیع و فرمانبردار خالق و آفریدگار خوب باشه. ما شما اگر روزه را به عنوان ازی بپذیریم که خدای ما میخواهیم که خود یک بنده قرار بدیم در پیشگاه از تو خدا که مطیع و فرمانبرداره، هرچی تو دستور دیده ما او را رعایت کنیم، یعنی ما بنده سر به خود نباشیم. وقتی که انسان بنده شد که تمام ما بنده ایم دیگه، فکر کن ما شما در خلقت از خودم خود هیچ کدام ما هیچ انسانی نقش نداره، اگه سیاه اگه سفید ریزه یا کلانه در هر شکلی که هست تمام اینا لطف الهی و خداوند متعال در خلقت انسانی قدر برای از خود فتبارک الله احسن الخالقین و این انسان را اشرف مخلوقات قرار داده و تمام نعمت هایی که در روی زمین خداوند داره در خدمت انسان قرار داده. این عبادت ها به عنوان یک شکرگزاریه. شما مثلا یک 20 دقیقه وقت خورده در خدمت از ما و بیننده ها و مردم ملین، ما شما تشکری نمید، شما خدمت کردین. خداوند متعال از روزی که بشر پیش از اینکه در دنیا باید، خداوند بهترین روزی و پاکیزه‌ترین روزی از رو در وجود مادران از که جای امن و جای آرام قرار میده. این نشانه محبت نیست؟ بسیار. این نشانه مهربانی نیست؟ پیش از اینکه آدم به دنیا باید، پیش از اینکه زبان پیدا کنه، پیش از اینکه طاقت پیدا کنه که از پشت روزی برشونه، اینا رو نمفهمه، ولی خداوند روزی شده غیر از اینکه روزیه یک آرامش، یک قرار. ببین طفلا فقط در بغل مادر آرامش میگیره، یعنی خداوند این محبت های خود نشان داده. ما که اطاعت نیم کل عبادت ها به این معنی که خدایا تو اینقدر مهربانی و اینقدر عظمت و اینقدر عنایت و اینقدر دستگیری و اینقدر لطفت که نصیب از ما شده، این عبادت هایی که ما متقابلا خیلی در مقابل نعمت های خدا ناچیزه، ولی فقط میخوای نشان بده که خدایا ما فرمان برداریم، ما تابعیم. خب به این خاطره که در
بین در چارچوکات دینی برای از شما بیان شده که اگر تو بنده خدا هستی، خدا را قبول داری، نمازهای خود را بخوان، اندهی وقتا حاضری بیده در پیشگاه خدا، روزی خود را بگیر، حق مردم را نخور و همینطور دیگه واجباتی که طولانی ما اگر او بحث را آواز کنم بحث از ما دور مانه. و بعد چون تمام واجبات رو که ما شما انجام میدیم، تأثیرات چی، برکات چی در خود از ما برمیگرده. شما از نظر پوینت مذهبی ما نمیگیم، از نظر روانشناسی شما کسانی که بله نفس خو تسلط دارن، یعنی شما اگر دو دانه بچه رو مقایسه کنین، دو دانه نوجوان رو مقایسه کنین که یک دانه ازی در مقابل پدر مادر خو فرمانبردار بچه صالح و سالم باشه، در بین معاشره و جامعه کس از او بچه شکایت نداشته باشه، ضرر شده کس نرسیده، همسایه آزار نباشه، مال مردم رو دزدی نکنن، در مردم بد نگاه نکنن، در مردم توهین نکنن، اعمال و واجبات خود انجام بده. در مقابل از خدا نخواسته یک دونه بچه دیگر رو شما بینگنین که بچه بیبند باره، نه در قصه دینه، نه در قصه پدر مادر خویه، نه در قصه خانواده خویه، نه در قصه اگو غیرت داره، نه هیچی نداره. شما از نظر روانشناسی مگه اردو رو فرق تو کنید بین از اردو زمین تا آسمان تفاوت. او بچه‌ای که پابند وظایف اسلامی و انسانی خواسته، خانواده در بله از اعتماد داره، معاشره جامعه اعتماد، مثلا شخص خود شما اگر اون نفر را که شما پیشنهاد که می نفر سالمه، نفر صحیحه، پدر مادرش از راضیه، به طور مثلا یک زمان من پیسه در کارشه، تو خودتو در شاق میگی فلانی بود کار خدا بندست. حتی اگر بگیری در گفت پرابلم خود تو موری طرفش کمک نی، ولی او بچه دیگه که ببنده باره تو میگی در پدر مادر خود بند نیه، این قد خدای خود سم نیه. ببین در بله از هیچ کس اعتماد نمیتونه. از نظر روانشناسی اینمی واجبات، ادای واجبات، انجام واجبات انسان را یک عزت نفس میده و هر قدر اینمی عزت نفس در درون انسان تقویت شد، انسان به حساب ساده بگیم یک نوع بلند پروازی پیدا نه. وقتی انسان خود در یک جایگاه بالتر فکر کرد، او زمان از کارهای بد، از کارهای خلاف خود به خود ننگ میخورد، حتی اگر خدا نخواسته ترس از خدا نداشته باشه، چون این انسان سالمه، وجدان چی، ضمیر چی، ایره نمیده که طرف کارهای بد بوده، طرف کارهای خلاف بوده، طرف بیسری بوده. پس از او خود به خودی آدم خوب شده ماله، سالم شده ماله. کسی که فکر کن دبل نفس خود این تسلط را داشته باشه که ما خلاصه کنیم که وقت ما زیاد تر نشونه، بتونه نفس خود را تابع کنه. خب این نفس انسان را به سوی صدها خواهشات که خیلی هاش بیجای میکشنه، ولی انسان که این نفس را کنترل کنه، و طور مثال این تر عهد کنه که خدایا ما نفسم تشنه مرا طرف آب میکشه، نفسم گشنه مرا طرف میوه های خوب و شیرین و لذیذ میکشه، ولی چون خدایا تو بر بنده های خود دستورات داری که اگر مرا پروردگار خود قبول دارین، به خاطر اطاعت از من مثلا از آذان صبح تا آذان مغرب شما چیزی نخورید. خب این انسان اراده نه تصمیم میگیره که برای نفس خود تسلط پیدا کنه و یعنی نفس رو کنترل کنه که ما اراده کردیم. خب انسان وقتی دمزی اراده کامیاب شد، در صدها کار دیگر هم اراده از انسان قوی میشه. در کارهای روزمره زندگیشی، در تجارت، در دکانداری، در کسب و کار، در درس خواندن که از همه بالاتر اراده قوی در کار داره. ما شاگردان تجربه داریم، اونایی که ارادهش قوی که تصمیم میگیره، مثلا خیلی از رفیقای ما بلدیم که تصمیم گرفته که ما از بعد میخوانم، خیلی جوان مردان خوب درس خوانده ادامه دیدن. و تا به مثال شما اگه آدمایی که ارادهش قویه، مثلا سیگریت میکشیده، یک زمان اراده نمیگه ما دیگه نمیکشیم، در بعد امسی یک حرف خون ور دیگه نمیکشه. من میتونم دوست دارم رفیقای خود میشناسم که از سالهای اینا سیگریت میکشید، در این وقتا که میگم میگه که نه ما 2 سال میشه، 1 سال میشه که اراده کردم ترک کردم. خب کسی که نفس خوراینا در مقابل اطاعت از پروردگار کنترل تنیست، گفتم تشنگی برش میه، ولی میگه نه ما میتونم در مقابل از تشنگی مبارزه کنم، ما میتونم نفس خود کنترل کنم. این بسیار ساخته میشه، میشه. غیر از اینکه دکتران میگه فایده های فراوان روزه گرفتن داره، معده یک حالت رست پیدا نه که پیامبر بزرگوار اسلام فرموده که مادر مریضی ها در وجود انسان معده. ما شما ایره در جانی اگو ماشینالات و اینا دیدیم که اگو چه میگه سرخ آمد گرم اومد میگه یک رست بدیره، ولی
دجال از خود خو این فکر نکردیم که خب معده انسان که ماشینه زندگی ده بدهش میچرخه انرژی ده تمام بدن میرسنه یک رست پیدا نه در ماه مبارک رمضان یک مقدار بار بشر دزی که یک از دوستا میگفتن بعضی آدما در ماه مبارک رمضان وعده غذایش 2 دفعه میشه از پیش 3 دفعه میخورد مثلا صبح 4 شام آل 2 دفعه ولی دی 2 دفعه جای 4 دفعه دیگه میخوره اینطور نباشه این رقم نباشه فوری پس نو پیش اینطور نباشه ولی اما در حد معمول این معده ریلکس میشه راحت میشه و بسیار فایده های فراوان از نظر جسمی هم داره همین گفتم از نظر روحی انسان عزت نفس پیدا نه ما ریزه داستان بخیر دستانم یک از رفیقایم خدا حافظ باشه خدا کنه که این کلیپ را اون در صفحات فیسبوک و یوتیوب شما بینگرنه جرمنی ده سالا او این بنده خدا که بود هر سال که از اون جمعیت خانش تا که در اینجا بود یک 3-4 روز پیش از ماه مبارک رمضان میاد بعد ما شوخی کردیم که تو چرا در این وقتا ماه روزه گفت راست چی ما در اونجا اگر باشم در بین ماه مبارک رمضان شاید بعضی روزه ها روزه خوردش نگرفته نتونم یا مشکلی پیش باید گفت اگر روزه نگرم این حرف از او بسیار بسیار خوب حرفه گفت اگر روزه نگرم همی که عید میشه امونایی که روزه نگرفتم دیده مردم مگه عیدتون برای روزه نماز قبول خب متقابلا این آدم هم مگه روزه نماز قبول بازو بیچاره گفتم نمیتونه که من روزه نگرفتم از درون از خود چون ضمیر است دیگه نه همین تا درون اور ملامت نه این رفیق از ما گفت ما که روزه نگرفته شو یک کس اگر ما رو بگه روزه نماز تو قبول اما وجدان ما اجازه نمیده که میته تیر خوبه خب ما از تو پنهان کن خدا چی جواب بده ضمیر خود چی جواب بده ضمیر ما رو ملامت نه ولی اگر قد مردم بگه ما نگرفتم رسوام شما برو ما را گفتم رو نیت کردم که اما این دید و بازدید از خانواده خودمون و هم روزه خود میگیرم وقت روزه را تکمیل خوب سعی میگیرم یک عزت نفس برای از خود یک شخصیت برای از خود پیدا کنم که خدای شکر ما تنستم در مقابل خواهشات نفسانی خود در این ماه مبارزه کردم اطاعت از تو رو بجا کردم و مایی که در این مثلا در چه مایی که جون جولایی مای روزه میمد چند سال پیش در این گرمیا ما تنستم نفس خود در مقابل تشنگی کنترل کنم آب تیار بود ولی نرفتم طرف یخچال و فریج که آب یخ بخورم خب ما میتونم صبح روز این نفس خود از شهوت رانی هم کنترل کنم صبح روز میتونم از حرام خوری هم کنترل کنم دیگه صبحش میتونم از نگاه های حرام هم کنترل کنم دیگه روز میتونم از اینکه حسودی نداشته باشه بدی از زور پیش از این اگه از زیر دون اگه از این میتونم کنترل کنم از همینجا شروع میشه ما دبل نفس حضور میشه اگر از اینجا ما کنترل خود دست نفس دادم امروز این مرا طرف آب خوردم مبره صبح روز طرف شهوت رانی مبره دیگه صبح طرف حرام خوردم مبره و زمانی نفسی تر یک درنده جور میشه که در حق از خود هم قانع نیه حق از تو هم میتونه بعضی میتونه گفت ما فکر کنم در این مسابقه ما با یاری خدا به کمک خدا پیروز شدم نفس رو خواهگیری کردم من روزه گرفتم بعد از اون ماه عید که مرسه هر کس که ما یا بغل کشینم عید مبارک روزه من میگم خدای شکر که ما شرمنده نیم برای زمینم در آن ملامت نه من روزه گرفتم یعنی تاثیرات بر فکر و باطن انسان هم میله در از نظر جسمی هم که هست حتما مفیده و خوب واقع میشه بسیار خوب سر بسیار تشکر سر یک ریزه سوال که ما از گذشته چندین سال در ذهنم بود نه ما مثال قوم از ما و شما مثال از زیر مردم ما در جای خود پیننی که موم بازی مثال اگر از عیسایی مثال سالش نو میشه که مثال 2023 شده در فصل جنوری هم موقع سال نوونه و همینطور نوروز که هسته که سال شمسی نو شد اما خود چسبنده که سال نو مبارک در حالی که از مو مردم مسلمان تعلق مو از خاندان اهل بیت است از اسلام است سال نو از مو در اول محرم است از امیر کم وضاحت اگر شما بدین که مردم کم سرش خلاص شونه که سال نو از مو کی است و دویم دیگه ما خودم چون در اسکول درس میدم میگم ما برای شاگردای همیشه گفتم که اگر ما نوروز جشن میگیریم باید جشن گرفته نمیتونیم ما یک ریزه دعاها گرفته بتونه بلکه کلان دعاها گرفته بتونه به خاطر که همون روز حضرت امام علی تاج پوشیش است دیگه از این خاطر باید ما جشن اگر گرفت بگیریم کم وضاحت اگر درباره سال نو سر بسیار خوب سوال درباره کردین
بسیار خوب سوال بالا کردین که از نوروز زیاد تیر نمیشه. 2 روز از شروع ماه روزه این نوروز بود. اول یکی الحمدلله ایشی جای دلخوشیه که مردم از مو زن و مرد بچه و دختر از دنیا از اطراف از زندگی خو آگاهی دارن. حتی در یورپ در دیگه کشورها که تونی بعضی آدم ها اینقدر در منی کار خوب کار فعالیت ولی اینقدر غرقن که اونا از هیچ مسائل دیگه خبر ندارن. زندگی ماشینیه. اونا امیتر سیستم شاوروش یعنی که صبح میشه در مورد طرف کار روتین میکنن. شامه فقط خاموش مورد دیگه از هیچ کس خبر ندارن. ولی در منی دین اسلام اینطور نیست. دین اسلام میگه تو غیر از اینکه برنامه کاری هم داره چند چیز دیگر هم مسئولیت است توی. امام علی علیه السلام بسیار یک برنامه بسیار خوب جور کرده. اون میگه شما 24 ساعت خوره 6 تقسیم کن. چی ببخشید 4 تقسیم کن. 6 ساعتی. 6 چند میشه 24. 6 ساعت چی از کم شی انسان به خواب نیاز داره. که خود خواب اما مسئله که ما گفتم معده را رست بدی پیشتر یک رسته. ببین خداوند یک سیستم جور کرده معده تو کار نه، قلب تو کار نه. ولی گوشات شما کار ریلنه تا اینکه تو خستگی برطرف شنه. امیت که خستگی جسمی تو برطرف میشه. سر که یک آدم خونجیگر پریشانه موقع از خواب از خواب که بار میشه ریلکسه. دوباره قدرت تصمیم گیری، اراده، اگه راه حل بر مشکل اینا رو پیدا نه. خود به خود امیر رست بر انسان مفیده. خود امام علیه السلام میگه این 6 ساعت چرا برای خواب خوبه؟ 6 ساعت چی؟ خداوند که آفریدگار است توی برای عذابه. خود این 6 ساعت الله گفته برای عبادت. حالا عبادت تنها اینه که تو فقط الله اکبر نماز بخوانی. تو معرفت پیدا کنی. تو علم خورا زیاد کنی. تو یک لحظه کتاب بخوانی. تو دیگه برنامه‌های سرسامون بده. کل از اینا شامل عبادت میشه. خیر باشه. گفته 6 ساعت دیگه اشتر برای تامین معیشت خو یعنی زندگی خود بچرانی برای کار قرار بدی که خب بیکارم نباشی. بعد از اون دمانی از اون سر بود اینجا بسیار مهمه. 4 ساعت دیگه 6 ساعت دیگه شکست برای رسیدگی به فامیل و خانواده و مردم. یعنی امامان از ما رهبرای از ما گفته که شما اینطور نباشه که به طور مثال ما از صبح تا شب کار کنیم. درآمدم خوب زیاد داشته باشیم. شام باید خوب سر بخورم در کنار با تو گوش نباشی. این دارایی از من، این پرخوری از من، این سری از من چی به درد میخوره؟ که یک فلسفه روزه من میگه نه؟ میگه وقتی که تو خود تو گوش نگیره تحمل یک مسئله حاضرگی میگه سر از حال گوش نمیاد. تو اگر گوش نبودی یک زمان مو تو سری نانی یخ را حتی بچه نمیخوره. ولی یک زمان که گوش نی از پشتم زنان یخ هم میگردی. کاش که مو دگیر باید. خب یمی احساس در انسان پیدا میشه. خب من یک روز تشنگی گوشنگی را که کشیدم یک قسم برایم سخت بود. بیچاره هایی که سال ماه 12 گوشنه یک نان سر نمخوره خود به خود یک احساس پیدا میشه چون تو در موقعیت گوشنگی زو قرار میگیری. مثلا مگر دردمند از حال مریض خبر داره که خود چی درد کشیده. ایشی میخواستم میره بگیم که از یک جهت خوبه که مردم از مو یک کم اطلاعات دارن. فعلا ما شما در اینجا که زندگی مونیم 3 دانه تاریخ در بلی از مو چرخ خورده ماله. یک تاریخ میلادی که از میلاد عیسی مسیح گرفته شده و از اون طرف که ما شما در پاکستان زندگی ما هسته و کارهای اداری و حکومتی پاکستان مطابق با تاریخ عیساییه. خب ما از تو در اینجا مجبوری که از این تاریخ با خبر باشی. این تاریخ کی نو میشه، در کدام مهینه، در کدام روزه، در کدام فصله. این تاریخ خب مجبوری به خاطر که روزمره در زندگی از این کتر شد چون مردمی از ما از نظر اعتقادی فرهنگی قد ایران که فارسی زبانه و قد افغانستان و همینطور که خیلی کشورها دیگه که کشورهای عربی که تاریخ شمسی را اونا فالو منن مثلا در دفترها کارهایش مطابق تاریخ شمسیه و ما شما از او هم خلاصی نداریم. از او هم خلاصی نداریم که او اول حمل اولین روز است در روز نوروز. در شب نوروز در صفحات فیسبوک یوتیوب قدر میگن این بحث و مباحثه در بله نوروز یکی دام میگه چرا مو بگیری یکی دام میگه چرا نگیری. گفته است تو مردم ها از مو یک دفعه که است فصل جنوری رتونی یک جشن منونه یک دفعه تونی که از اینجا امین مردم از مو تا استرالیا را نوروز را جشن میگیره جمع میشن.
اصلا نوروز جدا از اینکه اول حمله و اول سال شمسیه، آغاز زندگی جدید بر عالم طبیعت. خب بشر بعضی چیزها را فطرتاً دوست داره. به طور مثال کل انسان ها در هر دین باشه گل را خوش داره، گل زیبایه، نه؟ خود این گلا در اول بهار تازه شگوفنه، تازه برگ در میره، تازه غوزنه، تازه طرف گل کردن موره که دنیای زندگانی بشر را زیبا کنه. حیوانات خور رو نمیفهم، حیوانات دیگه شما کندن مخوره. استفاده ای از او که مونه لذت که مبرد چشمای انسان که طرف از او روشن میشه، خود انسان دیگه از او استفاده نه. خب چون زندگی عالم طبیعت آغازش از بهار میشه، دنیا قشنگ میشه، طرف شگوفا این موره خود به خود دل آدم باز میشه. ببین چقدر هوس ندم که کاش اگه تفریح برید، خوب برید، در راه برید، در اگه جایی که آب باشه، در اگه جایی که درخت باشه در اون برید و امو آب و هوای بهار که برمزو گلها و برمزو درختها تازگی میده بر جان انسان، امو اثر میگذاره. خود او به او خاطر ما شما ناچاری که اورم جشن خو بگیرید، اورم جشن بگیرید. فقط از طرف دیگه آمد سومه سوال شما که ما شما تاریخ اسلام را اعتقادی که به او داریم که آل خود امزو ماه مبارک رمضان هم دبلی امزو تاریخه و او تاریخ گفته شما از اول محرم نو میشه، جدید میشه و او تاریخ گرفته شده از سال هجرت پیامبر. این تاریخ داره که وقتی مسلمان ها دیگه دین چه در تکمیل شد و برنامه هایش جور شد، گفت از خود تاریخ نداره و اینا جمع شدن با مشوره با مصلحت. آغاز هجرت پیغمبر که از مکه در لیلة المبیت از مکه بیرون شد رفت طرف مدینه و این مسافرت پیغمبر یک فتح و پیروزی و کامیابی برای پیغمبر آورد، برای دین اسلام آورد که بعد از او دیگر روز به روز مسلمان ها ترقی کرد، مسلمان ها در قدرت رسید، دین اسلام محکم شده رفت. خب آغاز سال رم از امو هجرت پیغمبر استم که او را میگن هجری قمری و اموت مردم های از مو شما ما را تا میکرد که ما نموشه و اون مطابق انزی میچنن که همینطور رجب و شعبان و رمضان و محرم و سفر و امی حسابات بلی زمه او ما باز او تاریخ که است تاریخ اعتقادی از مو شما عقیده داریم دیگه. خب اینالی همینطور اول فصل رمضان را اول رمضان مردم تو نکی ما دیده شد صبح اول روزه خورم میگیره، بعد ماه شوال دیده شد روزه خلاص میشه عید خورم میگیره، او را میدن نمیتونی، اون را میلن نمیتونی. و مو خاطر زندگی از مو شما حالا چون مردم های اطراف مو خب مردم از ما بخصوص در کدام کشوره که مردمی از ما نرسیده، خب در اونجی مجبوری دیگه در کشور که زندگی نی قانون از اونم باید فالو کنیم. مردم از ما در کشورهایی که ما که نشنه چه میره قبول میشه، اولین تعهد که از نمیره که تو باید قانون از کشور تو باید فالو کنی. خب یک از قانون چون مویه دیگه مطابق طریق از اون پیش بره اونم رها نمیتونیم. و در نظر از ما که آدم این اطلاعات داشته باشه، ولی یک چیز در اینجا ما بگیم که آدم این اطلاعات را داشته باشه، از تاریخ خبر باشه، از ایام خبر باشه، از فصلهای سال با خبر باشه، اینا تمامش خوبه بر خود انسان. ولی یک زمان در بهانه از این کارا تو نشنه که انسان امزو لیمیت خود خوب از امو علاقه خود خوب برشنه یک چیزی در بهانه ازی. به طور مثال من مثال میزنم، خب اگر فصل جنوری باشه یا امو روزایی که فکر کن پیروان حضرت عیسی مسیح جشن میگیرن، یکی ما شما در کنارش خوشحال باشی یا بر از نام مبارک باده بگیدیم، ما مخالف از اینیم. ولی ایتر نشنه که در بهانه ای که ولی جشنی فلانیای و اونا به طور مثال یک ببندباری، یک آزادی، یک کارایی که وجدانن بده را بندازه مم دیگه در سایه ازنا، در سایه لشکر ازنا او رقم باید منشن دیگه. ما امو حیثیت خود امو عزت نفس از خود امو قد قیودات اعتقادی خود زیر پای باید نگذاریم. به طور مثلا عید فطر میرسه چند روز بعد، بخیر 15 روز بعد ماه روزه خلاص شد، عیدی از ما مسلمان ها میشه. خب ما شما شیعه سنی برادرای قدیخ میده عید مبارکی. شاید خیلی کسا ما خود مسیحی ها بود رشین رفیق دارم که چیز میشه یکو مسیج رینه یک عید مبارکی میگه. خب در عید از ما احترام میگذاره، در ایام از ما شما احترام میگذاره، عید مبارکی میگه.
ولی هیچ وقتا زن و مرد چه جمع شدن دست خاطر دلخوشی از مو اما قوانین دینی خود خدای پای نه دیگه مونه نه درسته که در برنامه از مستو احترام میگذره ولی ایتر که از خود بخی الک نباید بیچس بر از مو خب بر از مو دوستا قد آخری سوال قد آخری گپای استاد کس برنامه خود ختم کنیم و آخری سوال از مو سر که ریزه پیام اگر برای نسل جوان باشه بسیار تشکر. خب حال ما صحبت های مطولانی شد انشالله ما در فرصت های دیگه هم خصوصا از اید پیشتر اگر شما فرصت داشتین باز اگه چانس شد ما صحبت برای مردم خود داریم بخیر. حالی ما آخرین امیر میگیم که ما الحمدلله در بین از این معاشره جوانای بسیار خوب رو میگردیم. این یقین کن که زندگی یک قوم زندگی یک فامیل سر جوان شه اگر او را آباد منم جوانایش منه اگر تباه و برباد منم جوانش منه نمیتونه یک خانواده اگر 3-4 دونه جوانی زحمتکش کارگر مخلص یک دل داشته باشه این خانواده روز بروز ترقی منه پدر مادر در بین مردم سربلنده. علمی مثال جامعه هر قوم اگر جوانای سالم جوانای درسخوان که طرف تعلیم توجه داشته باشه جوانایی که خدمت چه در جامعه در مردم برسه با احساس باشه جامعه آبادیش در دست جوانایشه. این جوان میتونه ما انشالله توقع دارم که توجه کلانای ما در جوانا باشه و جوانای از مو سرمایه از مردم جوانا باید در مسیر خوب تربیت شنن از انرژی جوانی از ما خوب استفاده شنه برای ترقی پیشرفت مردم انشالله که آینده مردم روشن و زیبا خواهد. خب دوستا بسیار تشکری مونیم از آقای استاد و انشالله تا برنامه آینده انشالله خوش باشین سلامت باشین وقتشون خوش. و دوستان گفتنم نه که شما وایس آف هزاره نیوز رو برای یوتیوب هم سابسکرایب کرده میتونین و همچنان آقای هاشمی هم کسته یوتیوب چینل داره شما میتونین که یوتیوب چینل زناره هم سابسکرایب کنین و برنامه زناره تماشا کنین و مابین زندگی خود پیاده کنین چون که برنامه اسلامی است و شما میتونین که از بهترین استفاده کنین. زنده باشید. ما شما تشکر می‌کنم و از تمام بیننده ها که در حوصله گپای سرپایکنده از ما را گوش مونن از اونم تشکر می‌کنیم. خداوند تمام شما را سلامتی کامیابی بده. ان شاء الله. تشکر.